با سلام مجدد خدمت بینندگان عزیز برنامه رهایی زن. همینطور که در هفته گذشته بهتون قول داده بودم که ادامه گزارشات 8 مارس رو ادامه خواهیم داد، در این هفته میریم به سراغ گزارشی که مشگان حاصلی از سوئد برای ما ارسال کرده به مناسبت 8 مارس روز جهانی زن در محل سازمان ABF با همراهی سازمان رهایی زن در شهر کوپاربرگ برگزار شده. شرکت کنندگان این جلسه و شهروندان سوئدی، سوریه‌ای و ایرانی بودند. یک بار دیگه از مژگان حاصلی عزیز از همکارم تشکر می‌کنم به خاطر تهیه و ارسال این گزارش. درود به بینندگان برنامه رهایی زن. امروز 8 مارس به مناسبت روز جهانی زن نشستی رو پیرامون بزرگ داشته این روز در محل سازمان ABF در کشور سوئد با همراهی سازمان رهایی زن خواهیم داشت. در ابتدا گزارش کوتاهی رو در مورد تاریخ رشد و چگونگی تدوین قوانین حمایتی از زنان در کشور دموکراتیکی مثل سوئد خواهیم داشت و سپس به بررسی برخی از قوانین جاری و حاکم بر زندگی زنان ایران خواهیم پرداخت. این گونه جلسات میتونه کمکی باشه برای اطلاع رسانی بیشتر به سازمان‌های جهانی و همینطور مقایسه کوتاهی باشه که ما را در نهایت به درک تفاوت‌های قوانین جهانی و قوانین حاکم بر زندگی های زنان در ایران برسونه. ممنون از شما. با ما باشید. در خدمت خانم آن ماری لوف، یکی از زنان فعال در سازمان ABF و همچنین یکی از زنان فعال در زمینه حقوق زنان هستیم. ایشون فعالیت‌های بسیاری در امور مهاجرین دارند و همکاری‌های بسیاری هم با زنان و مشکلات آنها داشتند و دارند. خوش آمد میگیم به ایشون و ازشون میخوایم که با توجه به تفاوت‌هایی که ما بین کشور سوئد و بسیاری از کشورهای دیگه در زمینه حقوق زنان وجود داره، پیامشون برای زنان ایرانی بفرستن و بگن. Det finns mycket skillnad mellan Sverige och andra länder om kvinnors rättigheter. Vad ska du säga till iranska kvinnor idag? Kämpa på. Vi träffas ju här för att fira kvinnodagen idag, men det är synd att det fortfarande behövs. به مبارزه خودتون ادامه بدید. ما امروز روز جهانی زنان رو جشن میگیریم، ولی واقعا مظلومانه است که ما هنوز به این روز احتیاج داریم. Men vi måste fortsätta kämpa på för att i många länder är kvinnorna väldigt förtryckta. ولی ما هنوز احتیاج داریم که به این مبارزه ادامه بدیم، به خاطر اینکه در بسیاری از کشورها زنان کماکان زیر فشار قرار دارند. I Sverige är kvinnor och män jämställda, men det har tagit väldigt lång tid att komma hit. Det har varit många år av kamp innan vi kom hit som vi är idag. در سوئد امروز زنان و مردان مساوات بینشون برقراره، ولی این قضیه سالهای سال مبارزه شده براش و به طول انجام میده تا در شرایطی که ما امروز در اون هستیم. Idag är svenska kvinnor och män överens om att vi behöver ha jämställdhet mellan könen. Vi ska ha samma rättigheter och skyldigheter. امروز زنها و مردها در سوئد به این توافق رسیدن که همه زنها و مردها دارای حقوق برابر، وظایف برابر و امکانات برابر در جامعه هستند. Till exempel båda könen arbetar inom alla yrken. Det finns inte kvinnojobb eller mansjobb. Vi arbetar hårt för att förhindra diskriminering av kvinnor. برای مثال هر دو جنسیت، زنان و مردان در تمام کارها و تخصصها کار میکنند. چیزی به اسم کار مخصوص زنان یا کار مخصوص مردها وجود نداره. ما بسیار کار کردیم، بسیار سخت کار کردیم روی این قضیه که این تبعیض از روی زنان برداشته بشه. Vi kvinnor bestämmer till exempel själva om vi vill ha pass, om vi vill resa utomlands, om vi vill gifta oss eller inte, om vi vill skilja oss.
Vi behöver inte fråga någon. Vi ärver också lika, 50-50. Både kvinnor och män tar också hand om barnen och hemmet, inte bara kvinnor. به عنوان مثال ما زنها خودمون تصمیم میگیریم که اگر بخوایم پاسپورت داشته باشیم، اگر بخوایم به کشورهای دیگه مسافرت کنیم، خودمون تصمیم میگیریم که ازدواج کنیم یا اینکه بخوایم جدا بشیم و طلاق بگیریم و احتیاجی وجود نداره که از کسی در این مورد سوال یا اجازه ای گرفته بشه. زنان و مردان به صورت 50-50 و مساوی ارث میبرن و مردا و زنان در تمام مشاغل کار میکنن، همچنین در خونه برای نگهداری از کودکان و خانواده. و jag hoppas att alla kvinnor i hela världen ska kämpa på så att de får samma rättigheter och skyldigheter som vi i Sverige. Det hoppas jag verkligen. من امیدوارم که تمام زنان در تمام دنیا به مبارزه خودشون برای کسب آزادی‌ها و حقوق مساوی ادامه بدن و بتونن یک روز به این جایی که ما الان توی سوئد داریم برسن. Ni ska veta att det finns ett annat sätt att leva. ما باید بدونیم که یک روش دیگه ای هم برای زندگی وجود داره. لکا پیل. موفق باشید. تکسون که با سپاس از آماریدو. امروز در حاشیه این نشست میخواییم صحبتهایی داشته باشیم با تعدادی از فارسی زبانان و هموطنان عزیزمون که در اینجا حضور دارم. درود بر شما، تبریک میگم بهتون. خواهش میکنم اگر پیامی دارید بفرمایید. بله، من محمود بستانی هستم، فعال سیاسی از شهر کوپربری از سوئد. منم به نوبه خودم این روز با شکوه 8 مارس را به تمام زنان آزادی خواه و زنانی که در راه آزادی مبارزه میکنن، به خصوص زنان کشور خودمان و همچنین زنانی که در زندان‌های جمهوری اسلامی هستند، تبریک میگم و امیدوارم که این روز همیشه پایدار و پابرجا باشد و همچنین روزهایی را در کشور خودمان اجرا بکنیم و بتونیم و مردم بتونن بیرون بیان و انزجار خودشون را نسبت به نابرابری‌ها و که در قبال زن‌ها شده اعمال شده اجرا کنن و اعتراض کنن اینا. و امیدوارم روزی برسد که زنها همانند مردها در از حقوقی برابر داشته باشند، چه در خانه و چه در جامعه، و سیاستهای غلط جامعه که نسبت به زنها رواج شده و مردسالاری هایی که امروزه در جامعه کشورهای آسیایی از جمله ایران وجود دارد از بین برود و روزی برسد که زنها همانند مردها از حقوقی مساوی برخوردار باشند و ظلم و ستمی که قرنها نسبت به زنها شده از بین برود. با تشکر که این وقت اومد. بسیار عالی، ممنون از شما. درود بر شما. به عنوان یکی از شرکت کنندگان در این جلسه ازتون میخوام که اگر پیامی دارید به عنوان یک زن ایرانی و یک مادر ایرانی برای هموطنان خودتون بفرمایید. خیلی ممنونم از این که این فرصت رو به من دادید تا بتونم چند کلمه با مادران و زنان ایران زمین صحبت کنم. یکی از نکاتی که من بهش دست پیدا کردم و دوست دارم اون رو با شما دوستان در میان بذارم اینه که ما زنان ایرانی با مطالعه و تحقیق بیشتر پیرامون خودمون و قوانین مرتبط با زندگیمون میتونیم تأثیرات بسزایی رو در جامعه به وجود بیاریم و به درک درستی از جایگاه و حقوق واقعی خودمون در دنیای امروز برسیم. ممنونم. بسیار ممنون از شما.